خب سلام، خیلی مخلصم بچه. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. تو این قسمت میخوایم خیلی ساده با همدیگه یاد بگیریم که چطوری ارزهای دیجیتال یا همون حالا بیشتر تتر به کارمون میاد رو بخریم یا چطوری بفروشیمش. من بچه خودم صرافی دارم، ولی خب حالا مثلا اگر میخواید خریدتون خیلی ساده تر و راحت تر و بهتر باشه، یه آیدی براتون گذاشتم @نیموپکس آندرلاین SUP. حالا شما داخل کانال برکت هم که بیاین داخل این بیو بیاین، اینجا داخل پشتیبانی اگر نگاه کنید من نوشتم آیدیشو، پشتیبانی نیموپکس آندرلاین SUP. حالا پایین این فیلم هم براتون آیدیشو میذارم، میتونید پیام بدید. ببینید پروفایل اینه، داستان همه چی اینجوریه. میتونید پیام بدید که مثلا سلام، من تتر میخواستم. میتونید از خودمون بیاید بخرید. اینجا مثلا یه اعراض هویت میگیریم ازتون، حالا هزینه اون ریاله رو واریز میکنید به شماره کارتمون. شماره کارت ها هم باید حتما به نام علی عسکری باشه، یعنی غیر از این نباشه. به حساب علی عسکری واریز میکنید و چند دقیقه بعدش همون موقع تتره رو دریافت میکنید و خیلی راحت هر موقع هم بخواید بفروشید میتونید به اینجا من تتر میخوام بفروشم و باز شماره کارتتون رو میگیریم، پول رو میزنیم، تتر رو میزنید و تموم میشه میره. فقط برای خرید شما یه اعراض هویت کوچولو باید انجام بدین. برای فروش نیازی به اعراض هویت نیست. این خرید و فروش ساده تتر. برای خرید و فروش یه ذره پیشرفته تر تتر، ببینید یه وبسایتی حالا من خودم بیشتر انجام میدم و به نظر من برای تریدرها به درد میخوره. اوکی، حالا اگه خودتون دیگه دوست دارید برید داخل کار، نوبیتکس هست، بیتبرگ هست، اینا هست، ولی بیتبرگ ساده ترینشونه. خب نه تبلیغی میکنم براش نه چیزی، حالا مثلا پیشنهاده دیگه میتونید انجام. ولی اینم بهتون بگم صرافی‌ها تا 72 ساعت بعد براتون اون تتر، اتریوم اینا رو واریز میکنن. حالا شما به پشتیبانی ما بگید هر ارزی بخواید، اتریوم، تتر، هر ارزی که باشه داخل دنیا رو ما میفروشیم، براتون همون لحظه آنی واریز میشه. یعنی اینم بهتون بگم، یعنی همچین آپشنی هم ما واسه کاربرمون داریم. ولی برای بیتبرگ شما بگیرین براتون 72 ساعت بعد واریز میکنه. همه صرافی هم همین، یعنی شما خریدتون رو میکنید یا میگه 72 ساعت بعد بمونی. خب اعراض هویت و اینا هم داره، یعنی اینکه نه اینکه نداشته باشه. خیلی ساده است. میای اینجا این بالا یه خرید داره، یه فروش داره، یه تبدیل. تبدیلش که هیچی کار نداریم، یه فروش داره، یه خرید. من مثلا میخوام تتر خرید کنم. ببین همه ارزام داره، تتر، اتریوم، بیت کوین، دوج کوین. مثلا من میخوام تتر خرید کنم. چقدر میخوام؟ $1000 ازش خرید کنم. قیمت 58 میلیون و 800 هزار تومنه. رو خرید ارز میزنم. اینجا یه شبکه بلاک چین باید انتخاب کنیم و بچه این شبکه بلاک چینه مثل همون، مثلا چطور بهتون بگم، مثلا شما یه شماره کارت دارید بانک پاسارگاده، یه شماره کارت دارید مثلا بانک ملته، یه شماره کارت دارید بانک ملیه. خب و شما باید شماره مثلا میزنید رو بانک پاسارگاد، باید شماره کارت بانک پاسارگاد رو بهش بدید. یا اگر مثلا میزنید بانک ملت، شما باید شماره کارت بانک ملت رو بهش بدید. پس اینم همینطوری. یه ERC20 داریم که شبکه بلاک چین اتریومه، یه TRC20 داریم که شبکه بلاک چین ترونه. خب حالا کدوم بهتره به صرفه تره؟ ERC20 کارمزدش خیلی بالاه. ما اصلا ERC20 کار نمی کنیم. تتر نکنید الان $23 اینجاست. ما فقط TRC20 کار میکنیم. TRC20 کارمزدش کمتره و اگر حالا این نوشته 58 هزار تومان، ولی شما بیاید حساب کنید میبینید که اینجا کارمزد پرووایدر میگیره، بیتبرگ کارمزد میگیره و در نهایت برای شما رو 59850 میفته. یعنی همه صرافی ها متاسفانه اینن. و ببینید اینجا نوشته 72 ساعت بعد براتون واریزی رو دارن. خب حالا چطور آنی بگیریم؟ باید اعراض هویت و این داستان رو انجام بدین. خلاصه که واردش حالا حسابتون رو میزنید. من ترجیح میدم زیاد آموزش ندم صرافی ها رو، چون خیلی داستان، یعنی خودم شخصا میخرم تتر و اینا رو. خب و بهتون پیشنهاد میدم اگر میخواید خرید و فروشی انجام بدین با خودمون انجام بدین، یعنی خیلی مطمئن تره به نظر من، پولتون سیف تره.
با خودمون انجام بدیم با خیال راحت تر. اینا امکان این که طرف از ولت ایرانی بزنه یا او مسدود کنه صرافی، داستانای اینجوری دارم. ما ولت هامون همه وریفایه و درست حسابی براتون کار انجام میدیم. آموزش ببین میتونم الان بهتون 40 دقیقه بیام آموزش ورود و خرید و ثبت نام و همه رو بدم، خب ولی من واقعا میخوام به نفعتون کار کنم و پیشنهاد من اینه با پشتیبانی خودمون کار کنید، خیلی بهتر. اگرم میخواید خیلی مصرید با ما کار نکنید و کسای دیگه کار کنید، کار آنچنانی نداره. شما رو خرید میزنید، شمارتون، احراز هویت و این داستانا رو انجام میدید براشون و شماره کارتتون رو میرید ثبت میکنید و خریدتون رو انجام میدید. فروشش هم به همین صورته. مثلا من میخوام یک اتریوم بخرم، اینجا فروش رو میزنم، شماره شبکه بلاکچین هم وارد میکنم و میفروشم. ولی مهمتر از همه اینه که وقتی بهتون بچه ها گفتن آقا TRC20 بفرست، شما باید ولت TRC20 بفرست. حالا داخل قسمت آینده اینو کاملتر بهتون آموزش میدم. پس اینم از خرید و فروش تترتون. اگر میخواید تتر آماده کنید، اتریوم آماده کنید برای چیزی، این چیزی که بهتون گفتم انجام بدید، آماده باشه تا بریم قسمت های بعدی، آموزش های دیگه‌مون. خیلی مخلصم. ارادت.